سلام از قاضی‌انتپ. اصل باقلوا برای شهر قاضی‌انتپه. تا باقلوا قاضی‌انتپ هستش، حافظ مصطفی و ماده و بقیه رو فراموش کنید. اصل باقلوا از قاضی‌انتپ شروع شده و کل ترکیه پخش شده. الان دیگه خلاصه این همه باقلوایی که تو کل ترکیه میخورید اصل باقلوا برای قاضی‌انتپه و همچنین کلی غذاهای خوشمزه و رنگارنگ. همونطور که میدونین قرار بود بریم آدنا، ولی اینقدر خوردنی‌های خوشمزه داره که مجبور شدیم اینجا یه شب بمونیم. اول از همه باقلوا رو تست کنیم، بعد غذاهای خوشمزه شون. یکی از معروف ترین غذاهاشون همین کباب علی نازی هست، علی نازی کباب. حالا من این برش یه دونه بود خوردم، گوشته اینم ماست موسیر داخلش، پاتلیجا کباب، لاهماجون که میدونید و همچنین اسم اینو فراموش kerdem. Abicim bunu ismini biz unuttum. Küşleme. Küşleme. Küşleme bir koyundan bir porsiyon çıkıyor. Küşleme. Bezdeki bez porsiyon Aha. ekmek. Küzleme hستش که گوشت با یه دونه چربی میذارن. Bunu nərmə yani yumuşak. Aha. گوشتش منظورش اینه گوشتش خیلی نرمه. Bu 6 ezmeli. 6 yezmele. برای Domatesler şişte közlenir, kablosu. که گوجه و فلفل اینا داخلشه. این فکر کنم برای کسایی که معده‌ش مشکل داره خیلی خوبه. حالا سرخ کردنی نیستش که بگی سرخ کردنی، ولی بقیه سرخ کردن. به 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 به. نگم براتون سالادهای رنگارنگ و مختلف. و اینجا رو ببینید، ازمهشون. وای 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 ازمه. چقدر خوردنی های خوشمزه. هم این تون بود، همین دوتاش تون بود، تون در تون. و همچنین دوغ تو این کاسه های مسی. به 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 به. نگم براتون با قاشق نمیشه، باید کل کاسه رو سر کشید. قدیما میگن اینطوری سنت خاصی داره، اینطوری دست زیرش بگیری و بخوری. به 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 به. نگم براتون دیگه، اینو بدونید، فراموش نکنید اصل باقلوا برای قاضی‌انتپ و کلی خوردنی‌های خوشمزه داره. دیگه همونطور که گفتم بازم تکرار میکنم، باقلوای ماده و حافظ مصطفی همه اینا رو فراموش کنید، فقط قاضی‌انتپ. اینجا ما الان رستوران امام چاوش هستیم، امام چاداش هستیم توی مرکز شهر قاضی‌انتپ، همون چارشی، حدودای چارشی هستش و همچنین باقلواهای مختلف و رنگارنگ. حالا من اینجا یه دونه رو نشونتون بدم. به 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 به. مگه میشه از باقلوا قاضی‌انتپ گذشت؟ اصل قاضی‌انتپ همین باقلوا هستش. رستورانی بزرگ و شیک، امام چاداش. حالا این برام ببینید، حالا طبقه بالا هم هستش به همین شکل بزرگ و عالی. به به، جاتون خیلی خالی. قاضی‌انتپ اومدید حتما سر بزنید، این باقلوا رو تست کنید، ازش نگذرید. فلفلش هم خیلی خوشمزه و خوش‌طعمه. دوستان اینی که این گوشت اسمش چی بود بهاره؟ کوشلمه. دوستان این کوشلمه گفت گوشش نرمه، خدا سرشاید اصلا خیلی راحت میشه خورده، اصلا جیر نیستش، خیلی خوشمزه واقعا. اینجا همه چی نامروانه، همه چی نامروانه، حرف نداره. نگم بهتون این سالادش چقدر خوشمزه است، گردو رنده شده. به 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 به. نگم برای دیگه، نگم خودتون بدونید چقدر خوشمزه است. پاتلیجا کباب هم دیگه خیلی خوشمزه است. تو استانبول یا ترکیه حتما تست کنید. حالا اینجا اومدید که اینجا آخرشه. ببینید دوستان، تا این حد فروش دارم، بسته بندی کردم بفرستم بره. یه نگم براتون، خودتون دیگه حدس بزنید چقدر باید خوب و عالی باشه. بقیه غذا هم بخورم. دوستان کل غذایی که من سفارش دادم با باقلوا، همه چیزی که اینجا میبینید جمعا شد 1000 لیره، حدود تقریبا $40. واقعا خیلی ارزونه. حالا چند تا نکته هستش که بعدا بهتون بگم.
ببینم باقلوایی که این همه ازش تعریف کردم چطوره، خوشمزه است یا نه. حالا بیا جلو، خیلی نزدیک به صداش بیاد. به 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 به. نگم براتون چقدر خوشمزه است. من با این چای کوچیکا اصلا حال نمی‌کنم، چای کمرباریک کوچیک. گفتم هر طوری شده چای بزرگ برام بیار، لیوانی بیار که بچسبه. شما می‌طوری هستید یا نه؟ نه. چای با باقلوا دیگه یه چیز دیگه است. حتما تست کنید یادتون نره. شب‌های زنده قاضی‌انتب بیایید دور قلعه بهش میگن، حالا دور قلعه. اینجا هستش، این کوچه‌ای که میبینید کلا موزیک زنده هستش. من وقت زیادی نداشتم برای گشتن، ولی همین محوطه رو گشتم. یکی از بهترین جاها برای کافه یا شب زنده و شادی داشته باشید اینجا هستش. حالا این کافه رو پشت سر من دیدید، بعدش این کافه هستش که فوق‌العاده است. موزیک زنده، بزن برقص، قلیون، فسفودی، آب میوه های متنوع. خلاصه حالا بریم داخل با هم ببینیم. به این شکلی که میبینید بسیار زیبا و نامبروای. این شما و اینم داخل کافه. تا آب میوه هاشم نگم براتون چقدر خوشمزه است. بهار دوتا رو گذاشته کنار خودش، به داد خودم نرسم دوتاشو میخوره. ببینم واقعا خوشمزه است یا فقط رنگ و روش قشنگه. طبیعی واقعا دستشو در نکنه. به مال بهارم تست کنم. شما هم اینطوری هستید؟ اینم طبیعیه، دوتاش نابن. غذا ما هم رسید که فقط فسفودی غذا داشتن. یه نگم بهتون موزیک زنده هم ببینید فوق‌العاده عالی. شهر قاضی‌انتب و همچنین شانلی اورفا که بودیم
عادت دارن کوفته رو جلوی مردم بکوبن. همون کوفته که دیشب چسبونه بودم به ته قابلمه.